صدای پای آب که سهراب خود گفته بود نثار شبهای خاموش مادرم. اهل کاشانم، روزگارم بد نیست، تکنانی دارم، خورده هوشی، سر سوزن ذوقی، مادری دارم بهتر از برگ درخت، دوستانی بهتر از آب روان، و خدایی که در این نزدیکی است، لای این شبوها، پایان کاج بلند، روی آگاهی آب، روی قانون گیاه. من مسلمانم، قبلم یک گل سرخ، جانمازم چشمه، مهرم نور، دشت سجاده من. من وضو با تپش پنجره ها میگیرم، در نمازم جریان دارد ماه، جریان دارد طیف، سنگ از پشت نمازم پیداست، همه ذرات نمازم متبلور شده است. من نمازم را وقتی می‌خوانم که اذانش را باد گفته باشد سر گلدسته سرو. من نمازم را پی تکبیرت الاحرام علف می‌خوانم، پی قد قامت موج. کعبم بر لب آب، کعبم زیر عقاقی هاست، کعبم مثل نسیم می رود باغ به باغ، می رود شهر به شهر. حجرالاسود من روشنی باغچه است. اهل کاشانم، پیشم نقاشی است، گاه گاهی قفسی می سازم با رنگ، می فروشم به شما تا به آواز شقایق که در آن زندانی است دل تنهایتان تازه شود. چه خیالی، چه خیالی. می دانم پردم بی جان است، خوب می دانم حوض نقاشی من بی ماهی است. اهل کاشانم، نسبم شاید برسد به گیاهی در هند، به سفالینه ای از خاک سیلک، نسبم شاید به زنی فاحشه در شهر بخارا برسد. پدرم پشت دو بار آمدن چلچله ها، پشت دو برف، پدرم پشت دو خوابیدن در مهتابی، پدرم پشت زمان ها مرده است. پدرم وقتی مرد آسمان آبی بود، مادرم بی خبر از خواب پرید، خواهرم زیبا شد. پدرم وقتی مرد پاسبانها همه شاعر بودند. مرد بقال از من پرسید چند من خربزه می خواهی؟ من از او پرسیدم دل خوش سیری چند. پدرم نقاشی می کرد، تار هم می ساخت، تار هم می زد، خط خوبی هم داشت. باغ ما در طرف سایه دانایی بود. باغ ما جای گره خوردن احساس و گیاه. باغ ما نقطه برخورد نگاه و قفس و آینه بود. باغ ما شاید قوسی از دایره سبز سعادت بود. میوه کال خدا را آن روز می جویدم در خواب، آب بی فلسفه می خوردم، توت بی دانش می چیدم. تا اناری ترکی بر می داشت دست فواره خواهش می شد، تا چغوکی می خواند سینه از ذوق شنیدن می سو. گاه تنهایی
صورتش را به پس پنجره می چسبانید. شوق می آمد، دست در گردن حس می انداخت، فکر بازی می کرد. زندگی چیزی بود مثل یک بارش عید، یک چنار پر سار. زندگی در آن وقت صفی از نور و عروسک بود، یک بغل آزادی بود. زندگی در آن وقت حوض موسیقی بود. طفل پاورچین پاورچین دور شد کم کم در کوچه سنجاقک ها. بار خود را بستم، رفتم از شهر خیالات سبک بیرون، دلم از غربت سنجاقک پر. من به مهمانی دنیا رفتم، من به دشت اندوه، من به باغ عرفان، من به ایوان چراغانی دانش رفتم. رفتم از پله مذهب بالا تا ته کوچه شک، تا هوای خنک استقنا، تا شب خیس محبت رفتم. من به دیدار کسی رفتم در آن سر عشق، رفتم رفتم تا زن، تا چراغ لذت، تا سکوت خواهش، تا صدای پر تنهایی. چیزها دیدم در روی زمین، کودکی دیدم ماه را بو می کرد، قفسی بیدر دیدم که در آن روشنی پرپر می زد، نردبانی که از آن عشق می رفت به بام ملکوت. من زنی را دیدم نور در هاون می کوبید، ظهر در سفره آنان نان بود، سبزی بود، دوری شبنم بود، کاسه داغ محبت بود. من گدایی دیدم در به در می رفت، آواز چکاوک می خواست و سپوری که به یک پوسته خربزه می برد نماز. بره ای را دیدم باد بادک می خورد. من الاغی دیدم یونجه را می فهمید. در چراگاه نصیحت گاوی دیدم سیر. شاعری دیدم هنگام خطاب به گل سوسن می گفت شما. من کتابی دیدم واژه هایش همه از جنس بلور. کاغذی دیدم از جنس بهار. موزه‌ای دیدم دور از سبزه، مسجدی دور از آب، سر بالین فقیهی نومید، کوزه‌ای دیدم لبریز سؤال. قاطری دیدم بارش انشا، اشتری دیدم بارش سبد خالی پند و امثال، عارفی دیدم بارش تنناهو یاهو. من قطاری دیدم روشنایی می برد، من قطاری دیدم فقه می برد و چه سنگین می رفت، من قطاری دیدم که سیاست می برد و چه خالی می رفت، من قطاری دیدم تخم نیلوفر و آواز قناری می برد و هواپیمایی که در آن اوج هزاران پایی خاک از شیشه آن پیدا بود، کاکل پوپک، خالهای پر پروانه، عکس قوکی در حوض و عبور مگس از کوچه تنهایی. خواهش روشن یک گنجشک وقتی از روی چناری به زمین می آمد و بلوغ خورشید و هماغوشی زیبای عروسک با صبح. پله‌هایی که به گلخانه شهوت می رفت، پله‌هایی که به سردابه الکل می‌رفت، پله‌هایی که به قانون فساد گل سرخ و به ادراک ریاضی حیات، پله‌هایی که به بام اشراق، پله‌هایی که به سکوی تجلی می‌رفت. مادرم آن پایین استکان‌ها را در خاطره شط می‌شست. شهر پیدا بود،
رویش هندسی سیمان، آهن، سنگ، سقف بیکفتر صدها اتوبوس، گلفروشی گلهایش را می کرد حراج. در میان دو درخت گل یاس شاعری تابی می بست. پسری سنگ به دیوار دبستان می زد. کودکی هسته زردآلو را روی سجاده بیرنگ پدر تف می کرد و بزی از خزر نقشه جغرافی آب می خورد. بند رختی پیدا بود، سینه بندی بیتاب. چرخ یک گاری در حسرت واماندن اسب، اسب در حسرت خوابیدن گاریچی، مرد گاریچی در حسرت مرگ. عشق پیدا بود، موج پیدا بود، برف پیدا بود، دوستی پیدا بود، کلمه پیدا بود، آب پیدا بود، عکس اشیا در آب، سایگاه خنک یاخته‌ها در تف خون، سمت مرطوب حیات، شرق اندوه نهاد بشری، فصل ولگردی در کوچه زن، بوی تنهایی در کوچه فصل. دست تابستان یک باد بزن پیدا بود. سفر دانه به گل، سفر پیچک این خانه به آن خانه، سفر ماه به حوض، فوران گل حسرت از خاک، ریزش تاک جوان از دیوار، بارش شبنم روی پل خواب، پرش شادی از خندق مرگ، گذر حادثه از پشت کلام. جنگ یک روزنه با خواهش نور، جنگ یک پله با پای بلند خورشید، جنگ تنهایی با یک آواز، جنگ زیبای گلابی ها با خالی یک زنبیل، جنگ خونین انار و دندان، جنگ نازی ها با ساقه ناز، جنگ توتی و فصاحت با هم، جنگ پیشانی با سردی مهر. حمله کاشی مسجد به سجود، حمله باد به معراج حباب صابون، حمله لشکر پروانه به برنامه دفع آفات، حمله دسته سنجاقک به صف کارگر لوله کشی، حمله هنگ سیاه قلم نی به حروف سربی، حمله واژه به فک شاعر، فتح یک قرن به دست یک شعر، فتح یک باغ به دست یک سار، فتح یک کوچه به دست دو سلام، فتح یک شهر به دست سه چهار اسب سوار چوبی، فتح یک عید به دست دو عروسک یک توپ، قتل یک جغجغه روی تشک بعد از ظهر، قتل یک قصه سر کوچه خواب، قتل یک قصه به دستور سرود، قتل مهتاب به فرمان نئون، قتل یک بید به دست دولت، قتل یک شاعر افسرده به دست گل یخ. همه روی زمین پیدا بود. نظم در کوچه یونان می رفت، جغد در باغ معلق می خواند، باد در گردنه خیبر بافه ای از خس تاریخ به خاور می راند، روی دریاچه آرام نگین قایقی گل می برد، در بنارس سر هر کوچه چراغی ابدی روشن بود. مردمان را دیدم، شهرها را دیدم، دشتها را، کوهها را دیدم، آب را دیدم، خاک را دیدم، نور و ظلمت را دیدم و گیاهان را در نور و گیاهان را در ظلمت دیدم، جانور را در نور، جانور را در ظلمت دیدم و بشر را در نور و بشر را در ظلمت دیدم. اهل کاشانم، اما شهر من کاشان نیست، شهر من گم شده است. من با تب خانه‌ای در طرف دیگر شب ساختم.
من در این خانه به گمنامی نمناک علف نزدیکم. من صدای نفس باغچه را می شنوم و صدای ظلمت را وقتی از برگی می ریزد و صدای صرفه روشنی از پشت درخت، عطسه آب از هر رخنه سنگ، چکچک چلچله از سقف بهار و صدای صاف باز و بسته شدن پنجره تنهایی و صدای پاک پوست انداختن مبهم عشق، متراکم شدن ذوق پریدن در بال و ترک خوردن خودداری روح. من صدای قدم خواهش را می شنوم و صدای پای قانونی خون را در رگ، ضربان سحر چاه کبوترها، تپش قلب شب آدینه، جریان گل میخک در فکر، شیهه پاک حقیقت از دور. من صدای وزش ماده را میشنوم و صدای کفش ایمان را در کوچه شوق و صدای باران را روی پلک تر عشق، روی موسیقی غمناک بلوغ، روی آواز انارستان ها و صدای متلاشی شدن شیشه شادی در شب، پاره پاره شدن کاغذ زیبایی، پر و خالی شدن کاسه غربت از یاد. من با آغاز زمین نزدیکم، نبض گلها را میگیرم، آشنا هستم با سرنوشت تر آب، عادت سبز درخت. روح من در جهت تازه اشیا جاری است. روح من کم سال است. روح من گاهی از شوق سرفه‌اش می‌گیرد. روح من بیکار است. قطره‌های باران را درز آجرها را می‌شمارد. روح من گاهی مثل یک سنگ سر راه حقیقت دارد. من ندیدم دو سنوبر را با هم دشمن، من ندیدم بیدی سایش را بفروشد به زمین، رایگان می بخشد نارون شاخه خود را به کلاغ. هر کجا برگی هست شور من می شکفد، بوته خشخاشی شستشو داده مرا در سیلان بودن. مثل بال حشره وزن سحر را می دانم. مثل یک گلدان می دهم گوش به موسیقی رویدن. مثل یک زنبیل پر از میوه تب تند رسیدن دارم. مثل یک میکده در مرز کسالت هستم. مثل یک ساختمان لب دریا نگرانم به کشش های بلند ابری. تا بخواهی خورشید، تا بخواهی پیوند، تا بخواهی تکثیر. من به سیبی خوشنودم و به بویدن یک بوته بابونه. من به یک آینه، یک بستگی پاک قناعت دارم. من نمیخندم اگر باد کنک میترکد و نمیخندم اگر فلسفه‌ای ماه را نصف کند. من صدای پر بلدرچین را می شناسم، رنگ های شکم هوبره را، اثر پای بز کوهی را. خوب می دانم ریواز کجا می روید، سار کی می آید، کپ کی می خواند، باز کی می میرد. ماه در خواب بیابان چیست؟ مرگ در ساقه خواهش و تمشک لذت زیر دندان هماغوشی. زندگی رسم خوشایندی است. زندگی بال و پری دارد با وسعت مرگ، پرشی دارد اندازه عشق. زندگی چیزی نیست که لب تاخچه عادت از یاد من و تو برود. زندگی جذبه دستی است که میچیند. زندگی نوبر انجیر سیاه در دهان گس تابستان است. زندگی
بعد درخت است به چشم حشره. زندگی تجربه شپره در تاریکی است. زندگی حس غریبی است که یک مرغ مهاجر دارد. زندگی صوت قطاری است که در خواب پلی میپیچد. زندگی دیدن یک باغچه از شیشه مسدود هواپیماست. خبر رفتن موشک به فضا، لمس تنهایی ماه، فکر بوییدن گل در کره دیگر. زندگی شستن یک بشقاب است. زندگی یافتن سکه دهشایی در جوی خیابان است. زندگی مجذور آینه است. زندگی گل به توان ابدیت. زندگی ضرب زمین در ضربان دل ما. زندگی هندسه ساده و یکسان نفس هاست. زندگی هندسه ساده و یکسان نفس هاست. هر کجا هستم باشم، آسمان مال من است. پنجره فکر، هوا عشق، زمین مال من است. چه اهمیت دارد گاه اگر می رویند قارچ های قربت. من نمی دانم که چرا می گویند اسب حیوان نجیبی است، کبوتر زیباست، و چرا در قفس هیچ کسی کرکس نیست. گل شب در چه کم از لاله قرمز دارد. چشم ها را باید شست، جور دیگر باید دید. واژه ها را باید شست. واژه باید خود باد، واژه باید خود باران باشد. چترها را باید بست، زیر باران باید رفت. فکر را، خاطره را زیر باران باید برد. با همه مردم شهر زیر باران باید رفت. دوست را زیر باران باید دید. عشق را زیر باران باید جست. زیر باران باید با زن خوابید. زیر باران باید بازی کرد. زیر باران باید چیز نوشت، حرف زد، نیلوفر کاشت. زندگی تر شدن پی در پی. زندگی آب تنی کردن در حوضچه اکنون است. رخت ها را بکنیم، آب در یک قدمی. روشنی را بچشیم، شب یک دهکده را وزن کنیم، خواب یک آهو را. گرمی لانه لکلک را ادراک کنیم، روی قانون چمن پا نگذاریم. در مستان گره زائقه را باز کنیم و دهان را بگشاییم اگر ماه درآمد. و نگوییم که شب چیز بدی است. و نگوییم که شب تاب ندارد خبر از بینش باغ. و بیاریم سبد، ببریم این همه سرخ، این همه سبز. صبحا نان و پنیرک بخوریم و بکاریم نهالی سر هر پیچ کلام. و بپاشیم میان دو هجا تخم سکوت. و نخوانیم کتابی که در آن باد نمی آید و کتابی که در آن پوست شبنم تر نیست و کتابی که در آن یاخته ها بی بعدند. و نخواهیم مگس از سر انگشت طبیعت بپرد. و نخواهیم پلنگ از در خلقت برود بیرون. و بدانیم اگر کرم نبود زندگی چیزی کم داشت. و اگر خنج نبود لطمه می‌خورد به قانون درخت. و اگر مرگ نبود دست ما در پی چیزی می‌گشت. و بدانیم اگر نور نبود منطق زنده پرواز دگرگون می‌شد. و بدانیم که پیش از مرجان خلایی بود در اندیشه دریاها. و نپرسیم کجاییم، بو کنیم اطلسی تازه بیمارستان را. و نپرسیم که فواره اقبال کجاست. و نپرسیم چرا قلب حقیقت آبی است. و نپرسیم پدرهای پدرها
چه نسیمی چه شبی داشتند. پشت سر نیست فضایی زنده، پشت سر مرغ نمی خواند، پشت سر باد نمی آید، پشت سر پنجره سبز صنوبر بسته است، پشت سر روی همه فرفره ها خاک نشسته است، پشت سر خستگی تاریخ است، پشت سر خاطره موج به ساحل صدف سرد سکون می ریزد. لب دریا برویم، تور در آب بیندازیم و بگیریم تراوت را از آب. ریگی از روی زمین برداریم، وزن بودن را احساس کنیم. بد نگوییم به مهتاب اگر تب داریم. دیدم گاهی در تب ماه می آید پایین، می رسد دست به سقف ملکوت. دیدم سره بهتر می خواند. گاه زخمی که به پا داشتم زیر و بمهای زمین را به من آموخته است. گاه در بستر بیماری من حجم گل چند برابر شده است و فزونتر شده است قطر نارنج شعاع فانوس. و نترسیم از مرگ. مرگ پایان کبوتر نیست، مرگ وارونه یک زنجره نیست، مرگ در ذهن عقاقی جاری است، مرگ در آب و هوای خوش اندیشه نشیمن دارد، مرگ در ذات شب دهکده از صبح سخن میگوید، مرگ با خوشه انگور میآید به دهان، مرگ در حنجره سرخ گلو میخواند، مرگ مسئول قشنگی پر شاپرک است، مرگ در حنجره سرخ گلو میخواند، مرگ مسئول قشنگی پر شاپرک است، مرگ گاهی ریحان میچیند، مرگ گاهی ودکا مینوشد، گاه در سایه نشسته است به ما مینگرد. و همه میدانیم ریه های لذت پرو اکسیژن مرگ است. در نبندیم بروی سخن زنده تقدیر که از پشت چپرهای صدا می شنویم. پرده را برداریم، بگذاریم که احساس هوایی بخورد، بگذاریم بلوغ زیر هر بوته که می خواهد بیتوته کند، بگذاریم غریزه پی بازی برود، کفش ها را بکند و به دنبال فسور از سر گل ها بپرد. بگذاریم که تنهایی آواز بخواند، چیز بنویسد، به خیابان برود. ساده باشیم، ساده باشیم، چه در باجه یک بانک، چه در زیر درخت. کار ما نیست شناسایی راز گل سرخ، کار ما شاید این است که در افسون گل سرخ شناور بشویم، پشت دانایی اردو بزنیم، دست در جذبه یک برگ بشوییم، سر خان برویم. صبح ها وقتی خورشید در می آید متولد بشویم، هیجان ها را پرواز دهیم، روی ادراک فضا رنگ صدا پنجره گل نم بزنیم، آسمان را بشناسیم میان دو هجای هستی، ریه را از ابدیت پرخالی بکنیم، بار دانش را از دوش پرستو به زمین بگذاریم، نام را باز ستانیم از ابر، از چنار، از پشه، از تابستان، روی پای تر باران به بلندی محبت برویم، در بروی بشر و نور و گیاه و حشره باز کنیم. کار ما شاید این است که میان گل نیلوفر و قرن پی آواز حقیقت بدویم. کاشان، قریه چنار،